دخترک که 20-22 ساله بود اونجا نشست ماند. من ایسر غذا میخوردم، رای دوستم ازش پرسان کردم که بچی خوب هستی، از کجای افغانستان هستی؟ گفت اینجا آمدیم از تو. گفتم چی آرزو داری؟ خوب گوش کن آقای احمدی. برای این دخترک پرسان کردم، گفتم آرزوی چی است؟ فکر که آمدی مثلا کنیم سال 2 سال زندگی میکنیم. علی کلمه نبود که از این آرزو پرسان کردم، یک بم اتم بود. این دخترک چنان گریه کرد، چنان فکر زد گریه کرد، دلم پاره شد. یعنی روزهای اخیر برای ما یک اسناد مواصلت کرده که در این اسناد یک ورق اعتراضی است که تمام شرط و امضاهایی که دوستایی که در اونجا خواستید صدایشان بالا شود، در این اسنادا شرط و امضاهایشان است که یا باید در دفاتر حقوقی و از آنها در اینجا رسانده شود که در حدود 4 دانه کاغذ بزرگی هست که در اینجا خواسته های بر حقشان که از نان، از غذا هست، جایی هست که ایره هر انسان حق داشتنش داره. سازمان ملل و رسانه ها بر ما گفتند از 13,000 مهاجر 70% از او افغانای ما هستند. اون کمپ هم آخرین خبری که داریم اینه که تست کرونا را شروع کردن از امروز و حتی من در صفحه فیسبوک خودم هم نشر کردم که خبرهایی که جدید رسیده بود و تست کرونا را شروع کردن. فعلا که میگه که خیلی خانمت و بچه‌هایت روان کن، یا خانمش یک طفل داره 2 طفل داره میگیره ما بخوایم که خود روان کنیم، یک هفته خانمت برکت ما در جزیره باشه. بعد از یک هفته وقت که در جزیره میبره اینا را پس دوباره پس میاره، یک بدبختی دیگه است که اینجا به اصطلاح هم خانه را دست میده، هم آبرو را دست میده و هم رفتنش به جامعه دیگه، به کشورهای دیگه اروپایی نمیشه.